زبان آموزان عزیز سلام، امیدوار هستم همگی خوب باشید. خوش آمدید به درس 11 از هزار جمله بسیار کاربردی و ضروری. در ویدیوهای قبلی جملات بسیار خوب را با همدیگر تمرین کردیم. در این ویدیو باز هم 20 جمله بسیار کاربردی و خوب را به صورت پرسش و پاسخ با همدیگر تمرین میکنیم. البته این گفتگو در مورد سفر کردن و مسافرت هست. اول جمله فارسی را برای شما در روی صفحه میگذارم و شما در ظرف 4 ثانیه اول جمله را در ذهن خودتان ترجمه بکنین و بعد از 4 ثانیه جمله انگلیسی رو برای شما میگذارم تا مقایسه بکنین که شما چگونه ترجمه کردین. خب قبل از هر چیزی دوستان عزیز، برای حمایت از ما لطفاً ویدیو را لایک بکنین و اگر صفحه ما را تا به حال فالو نکردین فالو کنین و ما را حمایت بکنین. خب بریم سراغ جملات امروزی. سوال اول: سفرت چطور گذشت یا سفرت چطور بود؟ How was your trip? How was your trip? سفرت چگونه بود؟ trip به معنی سفر یا مسافرت. How was your trip? جوابش خیلی طولانی و خسته کننده بود. It was a long and boring trip. It was a long and boring trip. Long به معنی طولانی، boring به معنی خسته کننده. It was a long and boring trip. سوال دوم: پروازت چند ساعت بود یا چند ساعت طول کشید؟ How long was your flight? How long was your flight? Flight به معنی پرواز. How long یعنی چند مدت، چی مدت، چقدر طولانی. How long was your flight? پروازت چی مدت بود یا چند ساعت بود؟ جمله بعدی: فکر میکنم 14 ساعت بود. I think it was 14 hours. I think it was 14 hours. در اینجا حرف H سایلنت است، نمیگیم hours، میگیم hours. I think یعنی من فکر میکنم. It was 14 hours. فکر میکنم 14 ساعت بود. سوال بعدی: از کدام کشور پرواز کردی؟ From which country did you fly? From which country did you fly? Fly به معنی پرواز کردن. From which country یعنی از کدام کشور. Country یعنی کشور. Did you fly یعنی پرواز کردی. From which country did you fly? از کدام کشور پرواز کردی؟ جمله بعدی: پروازم از افغانستان به استرالیا بود. My flight was from Afghanistan to Australia. My flight was from Afghanistan to Australia. سوال بعدی: ساعت چند هواپیمای شما پرواز کرد؟ What time did your plane take off? What time did your plane take off? Take off به معنی بلند شدن هواپیما از زمین هست یا پرواز کردن هست.
phrasal verb هست که برای پرواز کردن هواپیما استفاده میشه. plane به معنی هواپیما. What time did your plane take off? هواپیمای شما ساعت چند پرواز کرد؟ جمله بعدی، هواپیمای ما ساعت 2:25 پرواز کرد. Our flight took off at 10:25. یا به جای flight میتونن از plane هم استفاده کنن. Our plane took off at 10:25. took off شکل دومی take off هست به معنی پرواز کردن. Our flight یا our plane took off at 10:25. سوال بعدی، ساعت چند هواپیمای شما به زمین نشست؟ What time did your flight land? یا what time did your plane land? land به معنی به زمین نشستن، فرود آمدن. What time did your plane land? جمله بعدی، مطمئن نیستم، حدس میزنم ساعت 7. I'm not sure. I guess at 7. I'm not sure یعنی مطمئن نیستم. sure مطمئن بودن. guess به معنی حدس زدن. I'm not sure مطمئن نیستم. I guess at 7. حدس میزنم ساعت 7. سوال بعدی، در کدام فرودگاه نشست کردید یا در کدام میدان هوایی نشست کردین؟ In which airport did you land? In which airport did you land? airport به معنی میدان هوایی یا فرودگاه. land بیشتر هم گفتم به معنی نشست کردن یا فرود آمدن. In which airport did you land? در کدام فرودگاه نشست کردین؟ جمله بعدی، ما در فرودگاه سیدنی نشست کردیم. We landed in Sydney airport. البته میتونن به جای این از حرف اضافه at هم استفاده کنن. هر دویش میتونه درست باشه. And we landed at Sydney airport. ما در فرودگاه سیدنی نشست کردیم. جمله بعدی، 3 ساعت طول کشید تا از فرودگاه خارج شویم. It took us 3 hours to get out of the airport. It took us 3 hours یعنی 3 ساعت طول کشید. 3 ساعت وقت ما را گرفت. It took us 3 hours 3 ساعت وقت ما را گرفت to get out of the airport که از فرودگاه خارج شویم. get out به معنی خارج شدن. سوال بعدی، چرا اینقدر طولانی؟ Why that long? Why that long? چرا اینقدر طولانی؟ جمله بعدی، بررسی در فرودگاه بسیار شدید بود. Screening یا checking at the airport was very intense. هم میتونن از کلمه screening استفاده کنین و هم از کلمه checking برای بررسی کردن.
و همچنان میتونید از کلمه intense به معنی شدید استفاده کنید و هم از کلمه heavy. Screening or checking at the airport was very intense or heavy. جمله بعدی: بعد از خروج از فرودگاه در کجا اقامت کردید؟ Where did you stay after getting out of the airport? Where did you stay? Stay به معنی اقامت گزیدن یا ماندن. Where did you stay after getting out of the airport? بعد از خروج از فرودگاه در کجا اقامت کردید؟ جمله بعدی: ما یک اتاق در هتل رزرو کردیم. We booked a room in a hotel. We booked. اینجا کلمه book به شکل فعل استفاده شده به معنی رزرو کردن یا اختصاص دادن. We booked. ما بوک کردیم یا رزرو کردیم. A room in a hotel. در یک هتل یک اتاق رزرو کردیم یا اختصاص دادیم. دوستان عزیز، این بود از جملات امروزی. امیدوار هستم که برایتان مفید واقع شده باشد و تا آخر جمله تا آخر ویدیو با ما تمرین کرده باشین. لطفاً لایک ویدیو را فراموش نکنین. با لایک کردنتان ما را حمایت بکنین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.